الان تو قرآن دست ما هست این متواتره. این دست به دست صدها هزارها همینجور نقل شده، نه چون حفظ از عاصمه. نه شهرت نه، تواتره. این قرآنی که الان در دست ما هست این به تواتر از اصحاب پیغمبر. وقت تواتر نه درش عدالت شرطه، نه درش رفاقت شرطه، نه درش بلوغ شرطه. اگه خبری متواتر شد این موجب علمه. وقت به تواتر صدها و هزارها از اصحاب پیغمبر این قرآن که زمان خود پیغمبر صلی الله علیه و آله کامل شده، لحاظا از پیغمبر روایت داره کسی که قرآن را ختم کنه، معلوم چه کامل بوده زمان پیغمبر، اواخر زمان پیغمبر.